هفت شهر عشق را تار گشت، ما هنوز اندر خم یک کوچه‌ایم. دام تن را مختلف احوال کرد، مرغ جا را خاک بر دنبال کرد. مرحبا ای هدهد هادی شده، در حقیقت پیک هر وادی شده. ای به سرحد صبا سیر تو خوش، با سلیمان منطق الطیر تو خوش. صاحب سر سلیمان آمده، از تفاخر تاجور ضیا آمده. دیورا در بند و زندہ بازدار، تا سلیمان را تو باشی رازدار. دیورا وقت کے در زندہ کنے، با سلیمان کست شاد رواں کنے. خے خے موسی چے موسیٰ صفت، خیز موسی کار زندر معرفت. گردد از جا مرد موسیقی شناس، لحن موسیقی خلقت راست پاس. ہمچو موسیٰ دیدہ آتش ز دور، لا جرم موسی چے بر کوہ طور. ہم ز فرعون بہیمی دور شو، ہم به میقات و مرغ طور شو. پس کلام بے زباں و بے خروش، فہم کن بے عقل بشنو نہ بے گوش. مرحبا اے طوطی اے طوبیٰ نشین، حلا در پوشیدہ طوق آتشین. طوق آتش از برائے دوزخ است، حلا از بحر بہشتی وسخ است. چو خلیل کس که از نمرود رست، خوش توان کرد بر آتش نشست. سر بزن نمرود را همچون قلم، چون خلیل الله در آتش ناقدم. چون شدی از وحشت نمرود پاک، حلا پوش از آتشین طاقت باک. خے خے کبک خراما در خرام، خوش خوشی از کوہ عرفاں در خرام. کہ کہا در شیوہ این راہ زن، حلقہ بر سندان در اللہ زن. کوہ خود در ہم گداز از فاقہ، تا برون آید ز کوہت ناقہ. چو مسلم ناقہ یا بے جواں، جو شیر و انگ بین بینی رواں. ناقہ میرا گر مثالح آیدت، خود با استقبال صالح آیدت. مرحبا اے تنگ باز و تنگ چشم، چند خواہی بود تند و تیز خشم. نامہ عشق ازل بر پائے بند، تا ابد آن نامہ را مگشائے بند. عقل مادر زاد کن با دل بدل، تا یک بینی ابد را تا ازل. چار چوب طبع بشکن مردوار، در درون غار وحدت کن قرار. چوب غار اندر قرار آید ترا، صدر عالم یار غار آید ترا. خے خے دراج معراج الست، دیدہ بر فرق بلا تاج الست. چو الست عشق بشنیدی بجاں، از بلا نفس بیزاری ستاں. چو بلا نفس گرداب بلاست، کہ شود کار تو در گرداب راست. نفس را همچو خر عیسی بسوز، پس چو عیسی جان شو او جان برفروز.
خر بے سوز و مرغ جارا کار ساز تا خوشت روح اللہ آید پیش باز مرحبا اے اندلی بے باغ عشق نالہ کن خوش خوش ز درد و داغ عشق خوش بنال از درد دل داود وار تا کنندت ہر نفس صد جان سار حلق داودی بمعنی برگشای خلق را از لحن خلقت رهنمای چند پیوند زره بر نفس شوم همچو داود آهن خود کن چو موم گر شود این آهنت چو موم نرم تو شوی در عشق چو داود گرم خی خی طاووس باغ هشت در سوختی از زخم مار هفت سر صحبت ایمار در خونت فکند ز بهشت عدن بیرونت فکند برگرفت صدر و تو باز ره کردت از صد طبیعت دل سیاه تا نگردانی هلاکی مار را که شوی شایسته این اسرار را گر خلاصه باشدت زی مار زشت آدمت با خاص گیرد در بهشت مرحبا ای خوش تزرو دور بین چشمه دل غرق بحر نور بین ای میان چاه ظلمت ماندا مبتلا حبس محنت ماندا خیش رازی چاه ظلمانی برار سرز اوج عرش رحمانی برار همچو یوسف بگذر از زندان و چه تا شوی در مصر عزت پادشاه گر چنی ملکی مسلم آیدت یوسف صدیق همدم آیدت خی خی قمری دم ساز آمدا شاد رفتا تنگ دل باز آمدا تنگ دل زانی که در خون مانده ای در مضیق حبس ذوالنون مانده ای شدا سرگشته ماهی نفس چند خواهی دید بد خواهی نفس سر بکن ای ماهی بدخواه را تا توانی سود فرق ماه را گر بود از ماهی نفست خلاص مونس یونس شوی در بحر خاص مرحبا ای فاخته بگشال هن تا گهر بر تو فشاند هفت سحن چون بود طاق وفا در گردنت زشت باشد بے وفا بے گردنت از وجودت تا بود موی بجای بے وفایت خواہ از سر تا بپای گر درائے او برون از خود سوء معنی راه یا بے از خرد چون خرد سوء معنیت آورد خضر آب زندگانیت آورد خی خی باز با پرواز آمدا رفتا سرکش سرنگون باز آمدا سرمکش چون سرنگونی مانده ای تن بنا چون غرق خونی مانده ای بسته مرداد دنیا آمده لا جرم و مهجور معنی آمده حمز دنیا حمز عقبی در گذر پس کلاه از سر بگیر و در نگر چون بگردد داز دو گیتی رای تو دست ذوالقرنین آید جای تو مرحبا ای مرغ زری خوش درای گرم شو در کار و چون آتش درای هرچه پیش آید از گرمی بسوز ز آفرینش چشم جان کل بدوز چون بسوز هرچه پیش آید تو را
نزل حق ہر لحظہ بے شاید ترا چون دلت شد واقف اسرار حق خویشتن را وقف کن بر کار حق چون شوے در کار حق مرغ تمام تو نمانی حق بماند والسلام.